با سلام. آموزش امروز نحوه یاتاقانچینی پراید داریم و آببندی میلنگ و سوار کردن میلنگ برای بستن موتور. برای آببندی میلنگ یاتاقانه رو اول میچینیم. یاتاقانه ما این طرف که شیار داره رو خود سیلند سوار میشه. این یاتاقانه هم داریم ساده که کفه های میلنگ سوار میشه. بریم یاتاقانچینی انجام بدیم. یه سوراخ داره، این سوراخ این خار با این خار میزونه هم بشن. خار اینم خار سوراخ یاتاقان یاتاقان‌های کفه را سیلندر را کاملا میشینیم سر جاش. کفه های میلنگ هم که یاتاقان معمولی داره بدون شیار و بدون سوراخه، سوار کفه های ثابت میکنیم. روغن کاری میکنیم. کلا یاتاقان روغن کاریشو میکنیم، چربشو میکنیم تا به هیچ عنوان گیر نداشته باشه میلنگ. 5 تا یاتاقان روغن کاری میکنیم. میلنگ رو سوار میکنیم. کفه ها رو به ترتیب میچینیم. کفه اولی یک سمت تسم تایم میشه 1 2 3 4 5. از کفه ها شروع کنیم. رو خود کفه های ثابت هم نوشته شماره های کفه ها را. یعنی شماره 1 خار روی خار قرار بگیره. خار روی خار دقیقا. این 1 این شماره 2. روغن کاری حتما بشه. خار دقیقا رو خار بازن قرار بگیره. این شماره 5 باز خار رو خار. این شماره 3 خار روی بند شماره 4. بند شماره 4 2 تا بغل یاتاقانی داره که طرف شیاردار سمت میلنگ قرار میگیره و بند شماره 4 قرار میگیرن. بریم کفه بغل یاتاقانی ها رو جا بزنیم و کفه هاشو ببندیم. یه ضربه میزنیم میاد کنار. شیار سمت میلنگ قرار میگیره. شیاری که روی بغل یاتاقانیه همیشه سمت میلنگ قرار میگیره. این یکی هم میزنیم جا. شیار سمت میلنگ. همه دوتا بیشتر نداره. کفه شماره 4 هم میزنیم سر جاش. خار دقیقا رو خار قرار میگیره. پیچاشو کاملا میبندیم و محکم میکنیم و آماده آب بندی میشه. کفه ها را 5 تا را کاملا بستیم و محکم کردیم. میلنگ به راحتی باید بچرخه. لقه خیلی کمی هم این طرف و اون طرف که میزنه خیلی کمی لقه باید داشته باشه. بغل یاتاقانی ها کارشون همین است که لقه این میلنگ ها گرفته باشه. بریم برای آب بندی. کفه شماره 1 رو باز میکنیم.
برای آب بندی ما از یه کاغذ کارتخوان استفاده میکنیم. کف یاتاقان قرار میدیم، باز میبندیم و میتوشو محکم میکنیم. برای آب بندی میلنگ از یه کاغذ کارتخوان هم که استفاده کنیم دقیق اندازه همونی است که تراشکاریمون آب بندیشو قرار داده. کفه را محکم میکنیم. این کاغذی که گذاشتیم برای آب بندی به هیچ عنوانی نباید میلنگ چرخشی داشته باشه، یعنی قفل باید باشه. میلنگ رو میچرخونیم که نباید چرخش داشته باشه. باز محکم ترش میکنیم. 1 2. این میلنگ هم به هیچ عنوانی چرخش نداره. اگه چرخش داشت باید کفه را کاملا باز کنیم و کف خود پایه های کفه را با سابیدن اونقدر بسابیم تا بشه محکم، یعنی نباید میلنگ سر جاش بچرخه. هنگامی که این کاغذ رو میذاریم به هیچ عنوانی نباید میلنگ سر جاش بچرخه. اگه باز چرخید کفه ها رو باید باز کرد، اینجا و این طرف رو با سنباده کاملا ساب بدیم تا خوردگی یا آشغالی که اینجا جرمی که اینجا قرار گرفته کاملا پاک شه و آب بندی ما به صورت صحیح انجام بشه. پس هنگامی که قفل نکرد میلنگ باید این دور طرف ها ساب داد. اگه باز محکم بود یاتاقان ها بیرون میکشیم و کفه را زیر یاتاقان ها ساب میدیم تا بشه به راحتی میلنگ بچرخه. این هم از آب بندی میلنگ و سوار کردن آن و یاتاقان چینی آن. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه.